اول خیلی خوشحالم از این که توی جمع شما هستم. راستش من تونستم سه دنیای متفاوت رو بشناسم. دنیای اول دنیای ایران بود. دنیای بچگی و سختی دور از پدر و خانواده. در اون مدت من هر روز تا 11 سالگی با خانوادم دم در زندان ها بودیم. وقتی که پدرم را می دیدم انگار دنیا رو به من می دادن و همیشه دنبال آرزوهایم بودم که بزرگ شوم و با خانواده‌ام باشم و خیال بافی های زیبا برای فردای خودم. تا وقتی که 11 سالم شد تمام آرزوهایم نقش بر آب شد. من ماندم و پدر شهیدم. وقتی که پدرم شهید شد انگیزه برای زنده ماندن نداشتم تا وقتی که چند ماه بعد به اشرف رفتم. از اون آنجا ماندنم باعث شد که فکر نکنم که فقط من هستم که اینطور زندگی داشتم و جایی بود که دنیای قیمت دادم و فدا کردم بود. جایی که هزاران نفر مثل خودم رو پیدا کردم. احساس کردم که جایی آمدم که دنبالش بودم. محبت، عشق، دوستی، مهربانی. در اونجا کسانی رو شناختم که با ناامیدی و یأس شورش می کردن و یک ذره هم قبول نداشتن. وقتی که 14 سالم شد خواهرم فائزه رجبی در 19 فروردین در حمله به اشرف شهید شد که 19 سالش بود و بعد از پدرم به او دلبسته بودم. شهادت اون برام خیلی سخت بود. کسی که هیچ سلاحی نداشت که با مزدوران بجنگد و با دستان خالی. آنچه که مظلومیت مجاهدین را به همه نشان داد، فائزه با شهادتش اثبات کرد که مجاهدین دنبال چه هستند. رژیم همه کار کرد که ما رو در اشرف از بین ببرد، ولی او باید بداند که همانطور که سردار موسی خیابانی گفت ممکن است ما را بکشید، ممکن است ما را زندانی بکنید، اما نه، مجاهدین از بین رفتنی نیستند. یک سال بعد وقتی که 15 سالم شد به اروپا آمدم و دنیای دیگری را دیدم که در آن همه امکانات برای زندگی و تحصیلات و خوشگذرانی وجود داشت. از یک طرف وضعیت جوانان و مردم ایران، مردم کشورم رو می‌دیدم و از یک طرف هر روز خبر موشک باران لیبرتی و شهادت خواهران و برادران مجاهد که 4 سال کنار آنها بودم و از عشق و محبت اونا لبریز می‌شدم. برایم بسیار سخت بود که فقط دنبال زندگی خودم باشم. وقتی که 18 سالم شد دیدم که جای من اینجا نیست، چون من دختر عبدالرضا رجبی هستم که زیر شکنجه های وحشیانه رژیم به شهادت رسید و خواهر فائزه که این چنین قهرمانان جانش رو فدای آزادی جوان کشورش کرد. آنها رفتن که من زندگی خوبی داشته باشم و احساس کردم که با مسئولیت سنگینی بر روی دوش من است و باید راه آنها را ادامه بدهم. بر سر دو راهی قرار گرفته بودم که در کدام سمت باشم. آیا سمت قهرمانانی که به خاطر اهداف والایشان به شهادت رسیدند یا سمت بی خیالان علکی خوش در این دنیا که البته با سکوت و بی خیالی در سمت شکنجگران و جلادان قرار می گرفتم و یک چیز برای مهم بود، آن هم مرزبندی با رژیم صفاک آخوندی. ولی دیدم که انتخاب این راه بدون درد نیست و راه حق قیمت دارد. اولین کسانی که شاخص هستند خود بردم مسعود و خواهر مریم هستند که خودشان پیش قدم و قهرمان فدا هستند و برای اینکه انتقام خون افراد خانواده‌ام و همه همسن و سال خودم را بگیرم باید بر این رژیم جنایتکار شورش کنم. کما اینکه اخیراً در قیام ایران دیدیم مردم ایران و جوانان را که حاضر به دادن هر قیمتی بودند که تاکنون تعداد زیادی شهید و بیش از 8000 نفر زندانی و خیلی هم مجروح شدند. و این چنین بود که انتخاب کردم به مجاهدین بپیوندم و پرچم پدرم و خواهرم را بر دوش بگیرم و اکنون چیزی جز قیمت برای سرنگونی
هدف داشتن و در راه حق بودن و به دست آوردن آزادی چیز دیگری برایم متصور نیست و به این ترتیب با همه شهدا عهد و پیمان بستم که در راه آرمانم و در زیر چتر رهبری پاکبازمان برادر مسعود و خواهر مریم تا سرنگونی این رژیم تا آخرین نفس و تا آخرین قطره خونم شورشی بمانم و برزم. مرسی.